سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که هستین. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد بیماری صحبت بکنم که 500 میلیارد نفر بهش مبتلا هستن و از دردهای اون کلافه. بیماری آرتروز. بیماری آرتروز بیماری هست که در طب نوین با داروهای شیمیایی معمولاً درمان قطعی وجود نداره براش و اکثراً مسکن استفاده میکنن، ولی در روش‌هایی که خدمت شما عرض میکنم درمان قطعی براش وجود داره. طبق تجربه بیش از 15 سال و بیش از 50,000 بیماری که دیدم، این نتایج رو در این چنل در اختیار شما عزیزان قرار میدم و در این برنامه خاصه مربوط میشه به بیماری آرتروز. عزیزان، در این پیکر وجودی که داریم استخوان‌های خیلی زیادی وجود داره که بین هر استخوان با استخوان دیگه معمولاً یک فضایی وجود داره که بهش میگن مفصل و به خاطر همین هست که ما میتونیم حرکت داشته باشیم، فعالیت داشته باشیم، خم و راست بشیم و در تمام قسمت‌های از بدن ما که تحرک وجود داره به خاطر وجود مفاصل هست. اگر استخوان‌ها و غضروف‌ها در واقع روی هم قرار بگیرن قطعاً باعث ساییدگی میشه. بنابراین بینش یک مایعی وجود داره به نام مایع مفصلی که این مایع مفصلی اگر کم بشه دچار آرتروز میشن. اگر از حد خودش بیشتر بشه باز هم نوع آرتروز هست از دیدگاه طب سنتی و طب قدیم که نوع اول رو بهش میگن آرتروز گرم و نوع دوم رو بهش میگن آرتروز سرد که اینها درماناش با هم متفاوته و اگر خوب گوش بدید من در چند دقیقه علت و درمان اینها رو به روش بسیار ساده و خانگی به شما توضیح میدم که بتونید از دردهای افراد، از دردهای خودتون بکاهید به لطف خدا. علتهای ایجاد آرتروز. دلیل اول استفاده بیش از حد از غذاهای خشک کننده تن. غذاهایی که بدن ما آب بدن رو کم میکنه و در واقع باعث خشکی مفاصل میشه. مثل چی؟ مثل چای، مثل قهوه، مثل کسانی که گوشت گاو زیاد استفاده میکنن، کسانی که در مصرف ادویه‌جات زیاده روی میکنن، کسانی که غذاهای فست فودی زیاد استفاده میکنن. اینها غذاهایی هست که اصطلاحاً سودا رو در تن زیاد میکنه. غذاهایی هستش که باعث خشکی در تن میشه که حالا بحث مفصلی داره خشکی و تری که در ویدیوی جداگانه‌ای بهش خواهیم پرداخت و من فقط مختصر اشاره میکنم و قسمت اصلی رو میخوام در درمانها بهش اشاره بکنم و شما رو از دردهای مفصلی نجات بدیم. علت دوم ایجاد آرتروز هرس خوردنه. دوستان، استرس و هرس خوردن و عصبانیت باعث ترشح بیش از حد اسید معده میشه و این اسید زیاد روی تن اثر میذاره و موجب خشکی مفاصل میشه. علت بعدی آرتروز بحث یبوست هست. کسانی که دچار یبوست میشن معمولا در روده هاشون یه سم خطرناکی به نام پتوماین ایجاد میشه که این هم اثر مخربی روی مایع مفصلی داره. علت بعدی آرتروز تجمع بیش از اندازه کلسیم هست و عدم جذب کلسیم در استخوان‌ها. تجمع بیش از اندازه کلسیم اثر مخربی داره بر روی مفاصل و کج شدن مفصل‌ها و رسوب کلسیم در یک قسمت‌هایی که این خودش بحث مفصلی داره. بریم سراغ درمان. عزیزان، برای درمان آرتروز ببینید آرتروز زمانی که فرد دچار درد در ناحیه مفاصل شده که میتونه در ناحیه انگشتان باشه، مفصل دست باشه، آرتروز زانو باشه یا آرتروز گردن یا ستون فقرات، در هر کجایی که بود درمانش شبیه هم هست و فرقی نداره. اگر فرد آرتروز گرم داشت، یعنی اینکه با
مصرف گرمیجات و با روغن مالی های گرم درد مفاصلش بهتر نشد و حتی زمانی که پاشو گرم میکنه یا مثلا قرار میده در یه جای زیر کرسی یا در واقع گرمی بهش میده، دردش کمتر نمیشه و حتی بعضی اوقات دردش بیشتر میشه، این فرد دچار آرتروز گرم هست و متاسفانه همکاران ما به این نکته توجه نمیکنن و اکثرا در واقع توصیه به گرمی میکنن برای درمان آرتروز که این اشتباه هست و اینو باید تشخیص داد. بنابراین آرتروز گرم بهترین راه تشخیصش اینه که با مصرف گرمیجات و روغن‌های گرم درد بهتر نمیشه و حتی بدتر میشه. این فرد باعث رژیم غذایی رطوبت‌زایی داشته باشه، غذاهایی مثل آش و سوپ و اینها بیشتر مصرف بکنه، از بذرهای ملین، بذرهایی که حالت ژله‌ای میشن مثل تخم شربتی، اسفرزه، خاکشیر، بارهنگ استفاده بکنه که اینها آب رو در تن نگه میدارن و آرام آرام رطوبت به تن میدن. اینها کمک میکنه به درمان آرتروز گرم. مورد بعد درمان آرتروز سرد هست. کسانی که دچار آرتروز سرد هستن اینها در واقع یک خشکی مفصلی دارن که حتی پاشون صدا میده یا مفاصلشون هم صدا میده. اینها در زمانی که گرمی به پاشون میزنن، به مفصلشون میزنن، دردشون بهتر میشه. بنابراین برای درمان این افراد بهتره که از روغن‌های گرم استفاده بکنن، مثل روغن سیاه‌دانه، مثل روغن بادام تلخ و اگه روغن‌ها رو هم در اختیار نداشتن از کیسه نمک گرم استفاده کنن. نمک طبیعی رو بریزن توی کیسه نخی و روی مفاصل قرار بدن. اینها کمک میکنه به کاهش درد اونها، ولی برای درمان مفصل و درمان بدون بازگشت بایستی موارد بعدی که میگم رو بهش توجه بکنن و اونها رو در دراز مدت، یعنی حتما چند ماه، این رو انجام بدن. افرادی که آرتروز سرد دارن دو دستن. یه دسته مفصلاشون خشک هست و آب بین مفصلی، در واقع مایع بین مفصلی کم شده حجمش، که اینها در واقع با این روغن مالی و اینها بهتر میشن. آرتروز سرد یک نوع دیگه هم داره که مفصل متورم شده. زمانی که مفصل متورم شده در واقع اون مایع مفصلی افزایش حجم پیدا کرده و اینها در زمستان، در فصل سرد، در رطوبت، اینها میگن ما دردمون بیشتر میشه. بنابراین برای درمان این سه حالت که آرتروز گرم، آرتروز سرد از نوع خشک، آرتروز سرد از نوع تر، که اینها درمانهای متفاوتی داره که من اینها رو توضیح میدم. عزیزان، برای درمان آرتروز این مواردی که خدمت شما میگم رو بسته به شدت آرتروز بین 1 ماه تا 6 ماه بایستی رعایت بکنید. من بیماری داشتم که روی ویلچر میشسته و با ویلچر حرکت میکرده. بعد از انجام دادن این دستورات، بعد از 6 ماه این بیمار پا شد. پیرزنی بود 75 ساله از کرمان که به ما مراجعه کرد و دستوراتی که بهش دادیم خیلی دقیق انجام داد و یکی از اون مواردی بود که من در واقع خیلی حس خوبی بهم دست داد وقتی این بیمار درمان شد و دوست داشتم که صدای این خانم رو برای شما پخش میکردم وقتی صحبت میکرد که من ویلچر رو گذاشتم کنار بعد از 6 ماه و راه افتادم، شروع کردم به قدم زدن، شروع کردم به حرکت و این بسیار حس لذت بخشی در زندگی من بود. یکی از اون بیمارانی که من خیلی از درمانش لذت بردم. به صورت محکم و قطعی میگم خدمت شما، این دستوراتی میگیم انجام بدید حتما نتیجه خواهید گرفت. پس طول دوره درمان 1 الی 6 ماه. مواد غذایی که نباید مصرف بکنن اول از همه لبنیات هست. لبنیات امروزی نه تنها اثر مثبتی بر روی مفاصل و استخوان‌ها نداره، بلکه یکی از علتهای درد مفصل و علتهای ایجاد آرتروز همین شیر و ماستی هست که شما دارین مصرف میکنین. اینو بسیار محکم خدمت شما میگم. نتایج تحقیقات دانشگاه هاروارد هم اینو تایید میکنه و دانشگاه‌های دیگه‌ای که روی چندین هزار نفر تست کردن و دیدن که شیر و ماستی که الان هست اینها هیچ کدوم باعث رفع پوکی استخوان نمیشه، باعث بهبود بیماری‌های مفصلی نمیشه. اینها نتیجه تحقیقات 6 ساله دانشگاه هاست
و خود شما هم حتما تجربه دارید، دیدین که اکثر افراد شیر و ماست استفاده میکنن و اینها متاسفانه دچار، هر کس بیشتر استفاده میکنه بیشتر دچار درد مفصل میشه. حتی شما زمانی که ماست و دوغ میخورید میبینید درد مفصلیتون بیشتر میشه. بنابراین این رو ذهنتون رو پاک بکنید و به جای اون برای تأمین کلسیم و تأمین مواد لازم غضروف‌ها و مفاصل موادی که میگم رو استفاده بفرمایید. عزیزان، رژیم غذایی متعادل داشتن اصل اول همه درمان هاست. بنابراین غذاهایی که اصطلاحاً مزاج سردی داره اینها رو بایستی متعادلش بکنید. کسانی که بیش از اندازه ترشی مصرف میکنن، مرغ مصرف میکنن، رژیم غذایی دارن که سردیش زیاد هست، این رو بایستی کاهش بدن یا متعادلش بکنن. عزیزانی که چای و قهوه زیاد استفاده میکنن اینو بدونن که این باعث خشکی و باعث اسیدی کردن تن و مفاصل میشه و موجب در افزایش شدت آرتروز میشه. اینا رو حتما تست بفرمایید. اینا تجاربیه که ما ظرف بیش از 15 سال اینها رو کسب کردیم. شما یک مقطع چای رو یا حذف بفرمایید یا جایگزین کنید با در واقع مواد نوشیدنی های دیگه، آثار مثبتش رو خواهید دید. اینها خیلی مهمه. و مورد دیگه بحث مرغ هست. مرغ های ماشینی که امروز هست اینها هم بدنشون مملو از اسید لاکتیک هست و شما وقتی که مرغ زیاد استفاده بکنید بدنتون اسیدی میشه و اسیدی شدن منجر به خشکی مفاصل میشه. به جای مرغ میتونید از گوشت‌های مثل گوشت بلدرچین، گوشت کبک، گوشت بوقلمون، گوشت شتر، گوشت گوسفند استفاده بفرمایید. در رژیم غذاییتون باید از موادی استفاده بفرمایید که ویتامین دی داشته باشه، کلسیم به اندازه کافی داشته باشه، فسفر داشته باشه و اینها به تنهایی دوستان جذب نمیشن. برای جذب اینها ما نیاز داریم به روغن و چربی سالم که همراه باید باشه این رژیم های غذایی با روغن زیتون که بهترین روغن دنیا هست. مواد غذایی که خدمت شما گفتم در بادام پیدا میشه. بادام درختی بسیار عالی هست. در کلم بروکلی پیدا میشه. در کنجد بسیار فراوان هست کلسیم. و در کدو حلوایی، اون کدوهای زرد بزرگ، اونها هم کدوی نارنجی رنگی هست، فراوانه. این مواد در انجیر و همچنین تخم شربتی فراوان هست. اینها رو در برنامه خودتون داشته باشید. عزیزان، برای اینکه بدنهاتون از حالت اسیدی خارج بشه نیاز به آرامش اعصاب دارید، نیاز به مدیریت افکار دارید. ما نمیتونیم استرس ها رو حذف کنیم. تمام اینهایی که میان صحبت میکنن استرس نداشته باشید، نمیدونم شما استرس بیماریزا هست، اینها هیچ کدوم شما نمیتونید این کارو بکنید، چون ما در یک دنیایی زندگی میکنیم که به محضی که شما گوشی دستتون میگیرید اخبار استرس ها، به محضی که تلویزیون نگاه میکنید استرس ها. بنابراین ما باید خودمون رو قوی بکنیم، ما نمیتونیم اونها رو حذف بکنیم و برای این کار نیاز به تمرین ذهن داریم که من توصیه بهتون میکنم که چنل های جناب پروفسور دانش رو در یوتیوب دنبال بفرمایید. در خصوص مدیریت افکار و سلامت ذهن صحبت کردن، خیلی موارد خوبی داره، من خودم هم استفاده کردم، بسیار عالیه. حتما مراجعه بکنید برای اینکه بتونید در واقع ذهنتون رو ارتقا بدید. عزیزانی که تمایل دارن برنامه‌های ما رو دنبال کنن در تلگرام، چنلی ایجاد کردیم، میتونید لینکش رو در این ویدیو در واقع وارد بشید و عضو کنید خودتون رو. در اونجا پرسش و پاسخ‌ها و یک سری ویدیوهایی رو خدمت شما و یک سری نکات رو میذاریم، حتما براتون مفید خواهد بود. دوستان خوبم، اون فردی که درمان شده بود و آرتروز داشت بسیار شدید و روی ویلچر بود، نسخه‌ای که بهش دادم نسخه غذاییش همین بود که خدمت شما گفتم، به علاوه یک شاه کلید، یک نسخه طلایی. این نسخه طلایی رو خوب توجه بکنید، شاید هم شنیده باشید، ولی این باید حتما طی یک دوره چند ماهه بایستی ادامه پیدا بکنه و من از این معجزه دیدم، چیزی که فکر میکنم که واقعا اگر استفاده بکنید شما هم معجزه میبینید. اون پای مرغ هست. پای مرغ رو به این شکلی که میگم بذارید بجوشونید، کامل پخته که شد، بعد اون چربی های روش رو در واقع جدا کنید، اون مواد ژلئیش رو اینها رو جدا کنید، داخل یخچال بذارید و
صبح، ظهر، شب من به اون خانم دادم، گفتم که روزی 2 قاشق صبح، 2 قاشق ظهر و 2 قاشق شب از این ژله پای مرغ یا تو غذات بریز بخور یا به هر شکلی که میتونی استفاده بکن. و این رو استفاده کرد. و نکته مهم اینه که اگر کسی مفصلش خیلی ساییده بود یا به یه شکل آرتروز بسیار شدیدی داشت، این بایستی استراحت هم بکنه. یعنی نباید فشار بیاره رو مفصل، چون وقتی شروع میکنه به غضروف سازی و ترمیم بافت و اینکه اون مایع مفصلی رو شروع میکنه به در واقع به حالت عادی برگردوندن، اگر فشار بهش بیارین اون اتفاق نمیفته. بنابراین نیاز به استراحت دارن این افراد. متشکرم از همراهی شما عزیزان با برنامه‌های ما، از کامنتایی که میدین خیلی متشکریم. عذرخواهی میکنیم از اینکه نمیتونیم، فرصت نداریم جواب بدیم به همه اینها. و در ممبرشیپ کانال میتونید اونجا ورود پیدا بکنید و دوستانی گذاشتیم که جواب سوالای شما رو در اون قسمت بدن و کسانی که نتیجه میگیرن و این نسخه ها رو به صورت ساده هست اجرا میکنن و نتایجشون رو برای ما کامنت میکنن، اینها خستگی رو از تن ما خارج میکنه. اگر این مطالب براتون مفید بود، حتما شما هم در سلامتی جامعه سهیم باشید و این انرژی مثبت رو به همه منتقل بکنید. شاد و پیروز و سالم باشید. خدا نگهدار. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. اینجا دفتر دکتر گرین لایف هست برای ویزیت شما عزیزان در کشور عمان، شهر زیبای مسقط. در خدمت شما هستیم، میتونید تشریف بیارید و از ویزیت های ما به صورت رایگان استفاده بکنید. بفرمایید داخل. اینجا محل بسته‌بندی و ارسال بارهای ارگانیک و مواد ارگانیکی هست که در دفتر گرین لایف بسته‌بندی میشه و به کشورهای اروپایی، آمریکا و کشورهای مختلف از عمان ارسال میشه. نشان سلامت ما و برند ما آرم دوگیلاس و این لوگو دکتر گرین لایف هست که هر وقت اینو دیدین با خیال راحت میتونید در واقع اعتماد کنید به سالم بودن و طبیعی بودن محصولات. الان من در حال بسته‌بندی هستم برای ارسال به کشورهای مختلف. در سایت گرین لایف در خدمت شما هستیم.